خب سرکار خانم یگانه نقی آوا، خیلی خوش اومدین. خیلی ممنون. بفرمایین یه سلام علیکی بکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یگانه نقی آوا هستم از کشور جمهوری آذربایجان، از پایتخت آذربایجان، از شهر باکو. خیلی خوش اومدین. خیلی ممنون. زنده باشین. من در پایتخت آذربایجان متولد و بزرگ شدم و اینو هم بگم که در یک خانواده ثروتمند متولد شدم. یعنی پدر بنده در یکی از شرکت‌های نفت باکو مدیریت داشتن. تک دختر بودم، به خاطر همین هم اسممو یگانه گذاشتن و در یک خانواده بزرگ شدم که اصلا محیط آذربایجان و باکو اینجوری بود که با دین و مذهب خودشون آشنا نبودن. اصلا یعنی نمیدونستم که دین من چی میگه، مذهب من چیه. به اسم شیعه بودیم، به خاطر اینکه ما اجدادمون با ایرانی‌ها یکی و خاکمون یکی بوده، به اسم شیعه بودیم. ولی بعد از 18 سالم یه دختر بودم که شما تصور کنید آدم در یه خانواده بزرگ باشه، تک دختر باشه، بعد ثروتمند باشه، همه چیز داشته باشه و 18 سال داشتم که دانشگاه وارد شدم. تا دانشگاه که وارد شدم خیلی با دختر عموهام که خواهر بودن میگشتیم. اهل رقص و اهل آرایش و اهل بگو بخند و خوشگذرانی و حتی هر کاری که از دستمون می اومد انجام میدادیم، فقط به خاطر اینکه آدرنالین داشته باشیم، خوشگذرانی داشته باشیم. حتی یادم هست بعض روزها سنمون حتی به 18 سالگی نرسیده بود، ما ماشین پدرمون را میدزدیدیم بدون اجازه، با اینکه مثلا ممنوع بود و میرفتیم نصف شب به شهر. بعض روزها از پنجره فرار میکردیم بدون اجازه پدر و مادر، میرفتیم برای گشت شهر و حتی کار به جای رسیده بود که متاسفانه بعض روزها نمیدونستیم چه کار کنیم که مثلا خوشگذرانی داشته باشیم. الکی مثلا زنگ میزدیم به مردم، میگفتیم که یه جای آتش گرفته اینجوری و مردم آزاری میکردیم. یعنی دیگه انقدر اشباع بودین که دیگه نمیدونستین چی کار باید بکنین. بله، متاسفانه آدمی که مثلا پولدار باشه، همه چیز داشته باشه، بعضی‌ها فکر میکنن که خیلی چیز خوبیه، ولی بعضی موقع ها آدم سرشو گم میکنه، نمیدونه چی کار کنه. و حتی کار به جای رسید که ما یعنی 16-17 سال داشتیم. یه روز دختر عموم گفت که یه چیز جدید نیاز داریم، چون دنبال یه چیزای ماجراهای جدید بودیم. بالاخره پول داریم، پارتی میریم، جلسه رقص، عروسی، اون شهر این شهر رفتن یعنی عادی بود برای ما. دختر عموم گفت که بیا یه نقشه بکشیم و یه چیز جدید انجام بدیم. عجب. ما میرفتیم به یعنی مغازه های شیک، با اینکه دوربین بود اون مغازه ها و با اینکه نیاز نداشتیم، کل لباس داشتیم، کل مثلا همه چیز داشتیم دقیقا، ولی میگفتیم به یکدیگر که این جنس را دوست دارم. یواشکی میرفتیم مثلا میگرفتیم، نمیدونستیم که این اسمش دزدیه، به خاطر این آدرنالین این کارا را انجام میدادیم. یعنی بسوز پدر آدرنالین. یعنی میدزدیدین عملا فرار میکردین ها؟ بله، اصلا فرار نه، با راحت. خیلی راحت. خیلی دستور لباسای منو برمیداری برای آدرنالین بود. اون موقع واقعا یعنی یه چیز جدید، یعنی با پول هر چیزی را انجام میدادیم، یه چیز جدید میخواستیم. حالا شما وارد دانشگاه شدین و اینم تفریحاتتونه. بله. خب چه بله. رشته‌ای دانشگاه درس میخوندین؟ دانشگاه معلمی خوندم. ما میگیم تربیت معلم. بله. بله. و من یه روز بابام گفته که ما یه خونه بزرگ میسازیم، خونه ویلایی، خونه باید عوض کنیم. ما خونمون رو عوض کردیم. در ورودی شهر باکو یه محله بود که پولدارا اونجا زندگی میکردن و خزر دیده میشد، موقعیت خیلی قشنگ، بغل کوه یه ویلا ساختن ایشون. و اونجا که ما رفتیم، بابام درسته که دین و مذهب را نمیشناخت، ولی
مهمونی را اهل مهمونی بود، مهمونی را خیلی دوست داشت و گفت که ما خونه عوض کردیم، باید همسایه ها را دعوت کنیم، یه مهمونی تشکیل بدیم و آشنا بشیم با همسایه ها. اون موقع بابام یه مهمونی خیلی قشنگ مثلا تشکیل داد. متاسفانه تو مهمونه های ما شراب هم بود، گوشت خوک هم بود و ذبح اسلامی اونجا تو بازار کم پیدا هست. خانم یگانه، من یه سوال بپرسم. بالاخره شما اسمن که خانواده‌تون مسلمان و شیعه بوده، چطور میشه یه خانواده مسلمان و شیعه سر سفرش هم گوشت خوک باشه هم شراب باشه؟ ببینید 70 سال با روسیه‌ای ها، با شوروی زندگی کردیم ما. 70 سال فرهنگ ما را، بعد دین ما را، مذهب ما را، مسجدها بسته بودن، اصلا جلسه اهل بیت ممنوع بود. ما فراموش کردیم یعنی دین مذهب خودمون را و تو شناسنامه ما اصلا مذهب و دین نوشته نمیشه. مثلا شیعه یا سنی یا مثلا مسیحی چی نوشته نمیشه و تو شهرمون هم مسیحی وجود داره، هم یهودی، هم اهل تسنن، وهابیت، همه چیز هست، ولی بیشترشون به اسم شیعه هستن. با همه اونچه که ماها ممکنه نقد و اشکال تو کشورمون باشه، اما این یه افتخاره برای ما. بله. که با افتخار مذهبمون رو تو شناسنامه‌مون می‌نویسیم، تو هویتمون، که میگم شناسنامه، این تو هویتمون اعلام می‌کنیم. بله. با افتخار پرچم اشهد ان علی ولی الله بر فراز این کشور در اهتزازه. جلسه قرآن و روزه و هیئت تو هر کوچه‌ای بری هست. گفت ماهیان ندیده غیر از آب، پرسان زهم که آب کجاست. واقعا ایران برای ماها، برای آدمی مثل من یه ماهی تو آب این سرزمینم که قدرش رو نمیدونم. وقتی الان خانم یگانه داره از شرایط کشور خودش و محل زندگیش میگه، تازه میفهمیم که ایران یعنی چی. یه دنیاست. تازه میفهمیم که ایران یه دنیاست. تازه میفهمیم که ایران برای ما همه چیزه. آفرین. به افتخار ایران و ایرانی.